آقای شریف ها؟ به من کمی یاردم میرسونید. حاضر بیمارا خبر میگیرم و نزدت میایم. مایلش انتظار میشوم. گردنبند کجا باشد؟ باید در همین جاها باشد. آقای فرخ، در اینجا گردنبند نیست. درست بین، باید همانجا باشد. گردنبند را یابی نیابی هم نجیب را کش. این زهر نجیب سردار فایده‌ات میکنه. چخیل مردنت را هم نمیفهمی. شما کیستید؟ چخیل کی هستید؟ چی مگر نمیبینی؟ با قصاب مانندم مگر؟ تو خودت کیستی؟ در این جای بیماران وزنین چی کار میکنی؟ آقای دکتر آخر من هم مگر اینجا یگان مسئولی ندارد؟ اینجا چاره هست مگر؟ هر کی خواهد در اومدن میگیرد. آقای دکتر من وظیفه دار این بیمارم، داروهایش را میدیم، لیکن شما را بار اول میبینم. شما یگان خیل دکتر نیستید. آفرین، دانا بوده ای. آقای فرخ دیدید؟ بله سرکمیسر گید بود. او اینجا چی کار دارد؟ مادر از من خلاص نمیشوی. شما چیکار کردید؟ ببخشید خواهرم، همشهره خانم مرا ببخشید. خودش چی گفت؟ خدایا توبه. چی شده باشد؟ با او چی شد؟ نمیدونم، ناگاه به خود شده افتید. چرا گلویش پرخون؟ نخواد؟ همین طور؟ ایستید. چی کار میکنید؟ ببخشید برادر، من شتاب دارم. اینجا بیمارخانه است، نخدی را. ایستید. التماس نپرانید. من به شما چی کردم؟ نپرانید. آقای دکتر، در اینجا یگان آدمی شبهناک را ندیدید؟ نه، من اینجا کسی رو ندیدم. یگان حادثه روی داد. حالا نمیدانم. نجیب سردار. بلا سند، این پلیس از کجا پیدا شد؟
شکر نامت خدا جان. خیریت که دیر نکردم. گمانم کسی اینجا بوده است، لیکن به مقصد ناپاکش نرسیده است. لبای آقای فرخ. آقای دکتر، من کمی دیر. آقای دکتر، دکتر جان، مرحمت چی میخواهید؟ این بیمارخانه یگان صاحب، یگان پاسبان ندارد مگر؟ با اتاق نجیب فردار در آمدن کدام مقصدی زیشت داشتند؟ آنجا همه چیز سیت و پریشان است. نخواد. در نزد بیمار کسی نیست. همشیره به نزد من بیایید. لبای آقای دکتر. این جناب شکایت دارد. خواهش میکنم بینید. با اجازت شما بیمار وزنین دارم، باید بروم. این دکتر کیست؟ من او رو نشناختم. من هم نمیدونم. این چه خیل بیمارخانه است؟ همدیگران نمیشناسند. پس اینجا کجاست؟ ما باید همه رو شناسیم. این مصیبت به خیر انجامد. والله خدایی میکنم. اپا همش میگذرد. انشاءالله بخیر میشود. گبزن جورا جان. دوستم در کجایی؟ آدم بیگانه به نزد نجیب فردار در آمده است. بیگانه؟ چه خیل بیگانه؟ چی شد میندو؟ زود اینجا بیا. فهمیدم. نفری با اتاق نجیب سردار در آمده. چیزی؟ کی در اومده زود باش است؟ اپا، زود باش. فهمیدم. ایستا! ایستا میگویم! میباشید. این دکتر باری دویم است که با ما بر میخورد. جان شکر. دوستم بای دکتر نیست. اومم بیا. بیا. ایستا میگویم. میباشید. ایست. اردال فاش. ایست نگوره. سرعت رو تیز کن. زود از اینجا بیرون. زود. با اردال چی می شود؟ فکری او رو نکن، خودش غمی خودش رو خورد. زود رفتیم. ایست نگویم. ایست دکتر. دکتریت به آخر رسید. دویدنی گوسالا تا کهدان. اکنون من به تو سوگند میدهم. دستایت را برداشته بر طرف من نگاه کن. زود جلو احتیاط کن. میبینم اکنون چی کار میکنی. سلاحت را پرتاه وگرنه زهر را خالی میکنم. عجب گپ میزنی. به فکر من امکانات بیشتری دارم. تا تو دارو را خالی میکنی، من تیردان را خالی میکنم. از نو پر میکنم و باز خالی میکنم. شوخی نکن. زود پرتاه. اختیارات. جورا جون از جهت نجون حاضر دکتر جغ میزنه. در کار نیست. جورا جون در حقیقت تو دیوانه بوده ای؟ بای گفت که سلاح را برتا.
من باشم تیر خالی کردم. این آدم کی باشد؟ کی میشد دوستم؟ البته یک از سگان فرخ است. با فکرم دنبال چیزی هستند. دوستم، اهمیت دادی نجیب سردار معمای شده است. نمیدانم اینجا چی اسراری باشد. نمیدانم. همشیره با اپای هنر گردنبندی داده است. اپای هنر میگوید که پیشتر آن را ندیده بودم. دوستم، پس جای حیرت هم نمانده است. چه گفتنی جورا جان؟ این سگ آخرین بار با فرخ گپ زده است. اردل چی کردی؟ اردل چی هم میکرد؟ اردل حاضرتر کرده است. و سالهای منکر نکر جواب میدهد. و فکرم در پاسخ دشواری میکشد و حالا در دروازه دوزخ قرار دارد. اوه یگید کمیسر، این چی خوشحالی است؟ خوشبختانه گردنبند به دست شما نرسید. میدانی فرخ، نقشه ها پورا در دست ماست. به نزدیک همتون محو میگردید. آماده باشید. سبیل. волкан, зуд гурӯҳи тафтишотро ба ҷои ҳодиса ҷиғзан. итоат саркомисар. рафтем ҷураҷон. بچه اپا ها، احوال سردارم چطور؟ احوالی نجیب خوب است. هیچ گپ نشده است. آن آدمی در آمدگی هیچ کار نکرده است. اپا در دست شما گردنبندی بوده است. از گردن نجیب سردار یافتند. بله، همشیره داده بود. آها. انا دیدید دوستم؟ оҳо корти маҳфуз чӣ дошта бошад? نمیدانم. چون در تلاش به دست آوردنش هستند، پس یکون چیزی مهمی دارد. зуд дида бароянд. фикр мекунам дар ин ҷо асноди аз муҳим ҳам бештар аст. بله میبینیم. بچه ها، تا امروز نسبتی تهمت های به نجیب سردار کرده شده دلیل های زیادی به دست آوردیم که دیگر کسی نمیتواند او را ناراحت سازد. باور کنید این معلومات آیدی نقشه های مخفی نشان میدهند که کشور با چه بحرانی روبرو شده است. سنجش های تکنیکی نشان میدهد که دستخط ها محصول نماینده های والا مقام بوده و همش راست است. از همه مهمش نقشه تبدلات. تشکیلی که معین شده است، بعضی روزنامه‌نگاران، حقوقدانها، وکیلان مردمی و کارمندان دولتی برای تبدلات زمینه آماده کردند. این چنین آید کشتن روزنامه نگاران، کشفیات سلاح، سوءقصد بر روزنامه نگاران و ترکش بناهای وسایط اخبار معلومات ها و ثبت سخنرانی ها هست. چیزی که میبینید و فکرم در اینجا اسلحه پنهان کرده شده است. بچه ها وضعیت جدی است
توجهتان را با مسئله مذکور جلب کردن میخواهم. این به مثلی که لانه زنبور را ویران کردن است. به این کار اهمیتی جدی باید داد. عملیات را باید سر کرد. وگرنه تماشابین جنایت نو میگردیم. در نقشه چی هست؟ چه از گفتم؟ یگان تا شما نمیدانید و دانسته هم نمیتوانید. فرخ لبای سردار، چرا نقشه به دست پلیس افتاد؟ از دستمان آمده را کردیم. نجیب را کشتیم اما نمرده است. نقشه ها را گرفتیم اما نگرفتیم. من که نو انگشته باشم، نجیب هم نو جا نبوده است. اکنون چی می شود؟ این حادثه به سرمان یکم بار آمد. پیشتر چنین در نمانده بودیم. یک تانه دو تانه معلومات زیادی از دست رفت. از همه بهترش میگریزیم تا آرام شدن از اینجا دور شویم بهتر. اگر سلاح‌ها یافت شوند محو میگردم. انتقال پلیسی ها را فهمند. اگر پرونده مواد مخدر را فهمند هممون محو میگردیم. از این پس یگان روزنامه‌نگار به گفتیم و عمل نمی کند. این را هم از دست میدیم. هر کس برای خلاصی جان خود کوشش میکند. خاموش استید، خاموش. با هم گم نزنید. تلویزیون را بینید. مدیر امنیت گپ میزند. کمی بلندتر کنید. محترم پرокурор мегӯянд ки нақшаҳо аз нафарони волумақом будааст. оиди нақшаҳо маълумот дода метавонед? الحال چیزی گفته نمیتوانم. لیکن دلیل های به دست آمده را یکایک دیده میبراییم. همچون مدیر امنیت شما چی میگویید؟ همش با کوشش و زحمت های نجیب سردار که حال و احوالش وزنین. چخیلی که میدانید از جراحی برآمده است و حالا بیهوش است. ҳамчун амният оиди ин корҳоятон ягон амали дигаре дар нақша доред? همتان میدانید که پگاه عید نوروز است و حالا تمام گروه برای بخطری آن سفربر کرده شده است. یعنی ما همیشه در خدمتیم. افسوس که وقتهای آخر یک حادثه تمام نشده به حادثه دیگری رو برو میگردیم. کاری ما همین. گفته هایتون در چهارچوبه نقشه های یافته اتون میخونجد. ما تمام عملیات هایمان را یک جای با مشورت پرокурор به انجام میرسانیم. یعنی چخیلی که میگویند جامعه با مصلحت کوتاه نمی آید. J4 و سلاح ضد تانک را بر کنید. باقی مانده ها را گور کنید. زودتر باشد، زودتر. پلیس تسلیم شوید، تسلیم شوید. سلاحات را بردار، تسلیم شو. پلیس محاصره کنید. دستم زود باشد. بچه ها زودتر. تسلیم شوید. ایستید. آراز اینش تو از آن دارم. ایستو بگویم. ایست. غیب زد این لعنتی. همه هوشیار باشید. امکانی خطا کردنتان نمانده است. اگر این مسئله را عاقب نگردانیم برای ما فلاکت عصر بگردد. این سخن را خوب حفظ کنید. جناب با اجازت شما. با تلفن جواب ده. تشکر. چه گپ؟ ما مجلس داریم. اکا پلیس ها به مکان اصلی هجوم کردند. چه میگویی؟ با یک عذاب گریختند. از پیمان هستند. دیگرها را کشتن یا دستگیر کردن نمیدونم. علاج کرده از آنجا دور شو. گلش چی واقع شده است؟ آمد به سرم از آن چی میترسیدم. پلیس جای سلاح را یافته است. امنیت زود عمل شده است. معلوم شد که تهمه را پخش کردند.
و در بالا بوده ها هم تماشابین شدند. ана сар шуд акнун тамом шудем маҳв шудем ба ҳамаамон ҳамла мекунанд агар хазинаро ба даст оранд маҳв шуданамон яқин мегардад ин лаънатиҳо ин гуна ҷасоратро аз куҷо ба даст овардаанд ҳоло чизе талаф надодаем ин қадар андеша кардан шарт нест андеша кардан шарт нест? фаррух ё чизе медонию ба ман намегӯӣ шояд асосе дорӣ аз куҷо медонӣ ки полис ҳозир ин дарро намекушояд аз куҷо медонӣ ки дарро намекушояду дастҳоямонро баста намебарад به ناموس خوب هستی جورا جون؟ خدا تو را در وقتش رسان تو دوست نیو حضرت خیزر هستی ایمان این گپ رو خوب میناجویان رو دعوت کردید؟ حاضر میرسن سرکمیسر برادران اینجا را خوب کابید و مثل این 4-5 مخفیگاه دیگر باز در نقشه هست هم که چی شده است؟ کار با چه انجام یافته است؟ جواب ده احمق چرا جواب نمیدهد اینجا جای کنده امان انا آنجا رو نیز باید کنیم سرکمیسر تلفن شخصی کشته شده زنگ میزنند کده کی گپ میزند چرا جواب نمیدی؟ از خواطری جانم به لب رسید اوه کلش کمال خواطر نشو سگد از عکاس زدن ماند کدام سگ؟ چه گفتی؟ نمیدانم که مرد گویم یا اینکه جانش را به جان آفرین سپرد گویم کلش نمیدانم به تو چی خیر فهمانم من آنها را همیخیل میشناسم رفت و آمد ندارم پروا نکن کلش کمال ما تو را از نزدیک شناس میکنیم ما تخم در زیر درختان کاشت را یافتیم من با آن هیچ ارتباطی ندارم کمال من نگفتم که در اینجا اسلحه هست این را خودت گفتی ها کمال بسیار جستی ملخک بسیار جستی خدا زد چه شد آدم هایم را کشتند اسلحه را یافتند اکنون دنبالم می شوند سردارم تمام من باید پنهان شوم اگر شما راسیگی دهید دشوار را که دیدید دومتان را خواده کرده میگریزید دف شوید از اینجا تا خبر دادن من پیش چشمم نمودار نشوید برایید دف شوید سردار اجازه دهید من با شما بمانم تو هم برا گفتم فیفی تو بیمان با تو کار دارم شین چی کار است سردارم؟ از نام من به نفر خبر میبری حالا وقت خطرناک است تلفن هم استفاده نمیبری نزدیکی میروم ما را تنها یک نفر نجات داده میتواند نزد او میروی خیلی عجیب کی باشد؟ ملکه جنگ اتینا کی باشد او؟ ما را تنها از این احوال آفریدگار خلاص میکند اتینا نفری هست که با آن ارتباط دارد مادرش که رومی بود همین نام را به او مانده است
او انگیزه بیرحم تاریخ است. عجیب است. آقا عید نوروز است، اقبال لازم. به هم ریختن کشور را میخواهم که پگاه جنگ ترک و کرد آغاز یابد. ماجرای نقشه ها تنها با همین راه دور شده میتواند. پس نه درباره نقشه ها گپ میزنند و نه درباره چیزی دیگر. تو پروا نکن، او کار را میداند. بیهوده و را اتنا نمیگویند. به جای گفتگی رو اتنا نوروزت مبارک. آنا ببینید مادرتون در اونجا. اوچا جان چه خیلی هستید؟ ما نغز هستیم. اساس داده همون شفا یابد. انشالله صحت میابد. دکترها چی میگوین؟ یکون بهبودی هست؟ نه حالا نه. دکترها تاریخ بیماری نجیب سردار را محاکمه میکنند. خدای توبه، یکون واقع شده است. نمیدانم. 1 ساعت شد که به آنجا در آمدند. مشورت بسیار طول کشید. تشخیص آخرین نشان می‌دهد که در حالت نجیب الماس بهبودی دیده نمی‌شود. تا حال به هوش نآمده است. من باوری ندارم که او از حالت بیهوشی برآید. همه امکانیت‌های در دست بوده را استفاده بردیم. دیگر تو از کار ماندن مغز سر کار نمانده است که انجامش دهیم. لیکن کی انجام می‌یابد نمی‌دانیم. این حالت می‌تواند سالها دوام کند. شما چی گفتنی هستید؟ آشکارا گویم اگر شما هم راضی باشید با عائله‌اش مصلحت کنید. یعنی خواهش کنیم عضوهای بدنش را خیریه کنند؟ بله، هم برای نجیب و هم برای عائله‌اش این راهی درست است. بله. کی می برآمده باشند؟ از انتظاری مردیم. اوچا بابا یعقوب اومد. سلام علیکم. خوش آمدید عمر جان. ببخشید که دیر آمدیم. خبر دیر رسید. استغفرالله امکی یعقوب، ما به شما دیر خبر دادیم. اصلا شما ما را ببخشید. پسرم نجیب چه خیل است؟ همان خیل بیهوش است. انشالله به هوش می آید. یک جای دعا کنیم خدا به همه چیز قادر است. آفریدگاری سبب اوست و سبب را هم او می آفرد. در آفرینش نه سرحد دارد و نه مانع. یک دعا عرش را می جنباند و دیده که به آقای نجیب هم شفا می دهد. از ته دل و با اخلاص باید دعا کرد. نجیب در کجاست؟ مرا نزد او برید. گذارید امک یعقوب. مرحمت. بو بیا بابا، به این طرف. حاضر خوب است. با تجهیزات نفس گرفته ایستاده است. احوالش وزنین است. نجیب، روزی تولدش به یادم آمد. در بغلم کلان شد، مردی بزرگ شد، پالیز شد، به وطن و ملت خدمت کرده سپرمون شد. اکنون احوال او را بین. هنر خانم، آقای دکتر میخواد با شما صحبت کند. مشورت تمام شد. چی شد؟ از چی گفتند؟ تمام شد. شما رو دیدن میخواهند. از این طرف گذارید.
بچه ها خبری به دست به فکرم التماس مرا تنها نگذارید. ما هم در ممکن؟ اقربا باشید مرحمت. اوچه ما هم در ما ندارویم. شما با اکای یوسفتون اینجا مانید. ما زود میبرویم. دخترم اگر ناراحت نکنم من هم با شما درایم. این خیل نگویید امکی یعقوب با جون و دیل. بیایید. بیایید امکی یعقوب. بیایید. شینید. در اینجا کسی نیست؟ تو کی هستی؟ چی میخواهی؟ اتینا رو دیدن میخواهم. مرا نیوهنگشتر روان کرد. به خبری دارم. اتینا تو هستی؟ هنر خانم حاضر با شما سخنی گفتنیم که با آن زبانم نمیگردد. اما افسوس که باید بگویم. چی واقع دکتر؟ با من بیا. اتینا تو هستی؟ نه. مرا به نزدش میبری؟ این ناممکن است. تنها من میرسانم. هرچی میخواهی به من بگو. برای نوهنگشته یگانه راه همین است. امروز ها احوال نوهنگشته تنگ است. در کشور نقشه های تازه میخواهد. پگاهی دی نوروز است. جنگ ترک و کرد میخواهد. نوروزت مبارک شود. کیست آنجا؟ کسی اینجا نیست؟ چی گپ شد؟ با کی سلاح کشید؟ این مرد کجا گم شد؟ تمام امکانیت ها را استفاده بردیم اما تبابت یگان نتیجه نداد. او توسط تجهیزات زنده است. یعنی امکان شفایابی نیست؟ یگان عضو بدنش حرکت زنده ندارد. اکنون چی می شود؟ یا توسط تجهیزات زنده ماندنش را رازیگی میدید یا اینکه یا با آخرت گسیل میکنید. تجهیزات را خاموش کرده عضوهای بدنش را باید خیر کرد، یعنی برای امید دیگران. میمیرد. افسوس. آقا یوسف داداش ما هم کسال شده بود. من دادم رو بوری هم ندیدم الپرین. چرا؟ کودک بودم مرده است. دادای من هم نمیرد. این گپ نزن. دخترها از دستشون آمده رو میکنن. انشالله بعد چند روز بپا میخیزد. دادا جانم، دادا التماس خیزیده کنم. شما رو یاد کردم. خیزید مرا نوربانو سلطان گوید. سرم رو سیله کنید، با من شوخی بکنید. التماس دادا جان خیزید. یعنی شما میخواهید که من با دست خودم شوهرم رو کشم؟ یا من درست فهمیدم؟
گوش کنید دونر خانم، حالتتان وزین است. میفهمم اما وقت زیاد است. وقتی است که بر نمیگردد. در این وقت زیاد شما و اهل عائلتان پریشان میشوید. برای کودکان یک ضربه ناخوبی میشود. با سبب خسارات مادی و معنوی میگردد. آخر او بر نمیگردد که با امید صبر کنی. شما ما رو درست فهمید. ما مرگ کسی را نمیخواهیم، اما دیگر از دست ما چیزی نمی آید. این طور نمی شود. جانی که خدا داده است تنها خودش میگیرد. ما راضی شده نمیتوانیم. ما آماده ایم که همه کار را کنیم، هم مادی و هم معنوی. دیگر از دستمون چی می آید؟ ما پیشنهاد کردیم، انتخاب در دست شماست. تنها خدا هست که به شما حیات داده است و وقت شاید اجل میدهد تا حیات را خاتمه دهد و با زنده گرداند. بیایید نمک یعقوب میبرایم. رفتیم آبا جان، رفتیم. بر اومدن. اوچه؟ اوچه چی شد اوچه؟ دکتر چی گفت؟ اوچه چی شد آخر؟ چرا پنهان میکنید؟ دکترها میگویند که امید نیست. داده‌تان مدتی زیاد بیهوش میماند. چی میگویند؟ سیاه نمیشود؟ نمیدونم بچم، نمیدونم. دکترها تجهیزات را خاموش کردن میخواهند تا که معاینه سرش بمیرد. چه خیل دادمون رو خودمون میکشیم. این خیل نمیشود. آنها چه خیل دکترند؟ بچم آنها گناهکار نیستند. از دستشان آمده رو کردند. رازی از ما وابسته است، اما من با این هرگز راضی نمیشم. شما با این چی میگوید عمک یعقوب؟ من حق گپ زدن ندارم، اما فکر میکنم اگر همین کار به سر شما آید نجیب راضی خودش را میداد مگر؟ بعدا میگویم که جان را خدا داده است و تنها او میگیرد. و باز میگویم که ناامید نشده و از ته دل دعا کنیم. از کجا میدونن ممکن صحت شوند؟ اوچه هرگز راضی نمیشویم. بابا یعقوب باز دادم رو نکشند. گوش کنید بچه ها، اینها همه امتحان است. ما صبر را انتخاب میکنیم، برعکس حال امیدمون را قوی تر میگردانیم. بجز شیطان دیگر نفری از خدا ناامید نمیگردد. در عرفیت میگویند که در یک نیشه زدن چه کراماتی روی نمیدهد. شما امید به خدا بندید و پیوسته دعا کنید تا در رحمت بازگردد. همان در بازگردد بابا یعقوب، بازگردد. آن در با دعاهای تو بر این طفلان بیگناه زودتر باز میگردد. تا هم بیش دعا کن. مدیر هم آمده. سلام جناب. سلام علیکم. احوالتان چی خیل؟ می شود. چرا طبعتان خیره؟ احوال سردار بد. دکترها هم تجهیزات را خاموش کردنیند. نخواد، این خیل نمی شود. لازم شود تا سطح وزیر گپ میزنم، خارجه روان میکنم، هرچی لازم شود میکنم. فایده ندارد میگویند. به فکر آنها یگان امیدی نیست.
نجیب عزیزی ما تو هم ما را ترک کرده نرو. بیاید دمک یعقوب آهسته یک قدم به بالا. شب خیر. شب بخیر. آهسته آهسته تر. او هم مثل تو در خورده یتیم نماند. خوابش برد؟ خوب است. نوربانو هم خواب رفت. نباشد بیایید برایم. بیا بابا رفتیم. من تجهیزات رو میکنم. برای همه همین بهتر است. حاجتی کندنی تجهیزات نیست. دادات خودش مردن خواست. پسرم غمگین نشو. مردن نیست، زیستن است. با ایمان مردن خاتمه یابی درد و علم است. من که میرم شما هم از تشویش خلاص میشوید، وگرنه شما هم دایم در بیمارخانه نگران میکردید. دادا نرو، التماس ما رو پرداختن نرو. الپرین خواهش میکنم تو چونین مگو. که شما هم درد میکشید من هم. مردن الپرین پاره از حیات است. دادا ما رو پرداختن نرو. دادا چرا ما رو پرداختن میروی؟ دادا ما رو پرداختن نرو. دادا با شما چی شد؟ ما رو پرداختن کجا میروی؟ دادا الپرین خوبی؟ دادا میمورد اپیرانو میمورد. زیق نشد. دادا میمورد اپیرانو میمورد. زیق نشد. همش میگذرد. پدرت صحت میشود. پسرم بابا یعقوب این همش خوب بود. بین گذشت. همینجا هستیم. بابا یعقوب از پیش من نروید. شد پسرم. همون همین جاییم. دادا ما رو ترک میکنند. روزانه چی گفته بودیم؟ تو دعا را زیادتر کن، من باشم آمین گویم. تو دعا را کم کرده ای. بیا خیزیم و یک جای دعا کنیم. من به دعایت آمین گویم. مایلاش من برای دادم دعا میکنم.
بیا تو هم با ما رقص کن. خاله جان ممکن نیست، من در خدمتم. این چی خدمت است؟ گوش کن، به خدا که تو از طرفای ما هستی از ابرویت معلوم. بله من هم از دیارباقرم، اما حاضر ممکن نیست. سلمان دلی خالم رو نشکن، مادام که دعوت کرد برو برقص. من نمیتوانم سرکم ایستم. خیر تا قدری میتونی سگت رقص کن، چقدر که هنر داری نشون ده. من میدونم تو رقصیده میتوانی. دیلا کد میکشه. رو جورجان کاش این منظره رو نجیب سردار هم میدید. به خدا از شادی میگرست. نه پس نیستم، خوش یادم بیاست. کمیسر تو هم بیا. تشکر مادر جان، و ما فقط تماشا معقول است. شما ادامه دهید. بیا تماشاگینان محترم، چند سال باز نوروز را چنین تنتنوار جشن گرفته بودند. چند لحظه پیش پلیس ها هم با خاله ها رقص میکردند. در حقیقت در اینجا همه بالیدند. کار کردنتان را میدانید. شما هر دو به میان اشتراکچیان درآیید. غوغا بردارید، به پلیس ها سنگ و خاک پرتایید. ناگهان به سوی مردم تیر خالی کنید. واقع خودش رنگ میگیرد. همش فهما؟ فهما. عمل کنید. بچه ها مسئله پانی نقشه ها همش دروغ است. این دقیق به این هم از شما آید به این مسئله مواد میخواستم. چقدر موادی باوری بخش که پیدا شد نشر میکنیم. این درخواست سردار است. کار را سخت‌تر کنید. برای موادی بهترین توفه ها نیز آماده گردیده است. چی شد؟ از حاضر وعده ها سر شدند آقای هالدون؟ تو از کجا بر اومدی؟ هنوز نبر آمدم، لیکن میبرایم. این چیست؟ عریضه استعفا و یا سنده که فروخته نشدم، هرچه که نامید. من تو را تا امروز چیزی نگفتم، تنها به خاطر پدرت. با فکرم اینجا خبرها دیر میرسند. من دیگر پروکورور سوها گفتنی پدر
бояд ҳайрон шавед, чунки фарзандҳоятон кори шуморо пеша намекунанду шумо бошед якравӣ мекунед. Шумо ҳам мисли падарам ҳастед, мисли ҳашарот хуну ҷони кишварро мемакед. تشکر خدا. آفرین سلمان. آفرین سلمان. بسیار زیبا رقصیدی. برادر یک دقیقه. چی میخواهی؟ اینجا مرکز تفتیشات است، میسنجیم. سبب؟ برای امنیت جشن. سنجش عادی. مانعی نکنید. ما وظیفه ما رو اجرا می‌کنیم. ما شرقیات در نظر شما تروریستیم. اجازه نمیدیم. چرا میکوبی؟ قهرمان. چی گپ است؟ هیچ گپ نیست سرکمیسر. بچه‌ها برای به خاطر تفتیش میکنیم. انا بعد به میدان می‌درویم. یک طرفی است. ایستا. بریم مگر. یک طرفی است. جان از سوی مردم تیر خوری کرده است. دوستان اینجا اخوا و دسیسه است. بچه‌ها دستگیر کنید آنها را زودتر. دستگیر کنید آنها را. زودتر بچه‌ها. یک طرف. сабти навор тамошобинони муҳтарам, хабари мудҳиш ҷашни наврӯз мотам шуд. камтар пеш дар майдон овози тир шунида шуд. захмиҳо ҳастанд. майдон пур аз хун шуд. иштирокчиҳо ба ҳар тараф пароканда шуданд. ҳамаатон дарем инҷо. табрик мекунам. вазифаро хуб иҷро кардем. зуд аз инҷо дур мешавем. آقای هلدون تلویزیون رو بینید. شاهدان میگویند که در وقت جشن پلیس‌ها تیرخوری کردند. حاضریاری تعجیلی زخمی‌ها را برده ایستادند. همه چیز به یکدیگر آمیخته شدند. تماشابینان محترم، ضمن تیربارانی چقدر کس زخمی شده است معلوم نیست. ما همیشه شما را از جریان واقعه آگاه خواهیم کرد. پالیس های بیهنر کارشون را باز تکرار کردند. آنها شخصانی جاهلند. این عمل کشور را به جنگ داخلی می کشد. همه از پشتیگار. ای تو در اصل خودت نقص میدونی که همه اینها فتنه‌انگیزی است. حتی تشکیل کننده ها رو هم نقص میدونی. و خبر تو اگر مبالغه نکنی با تو هم خیر خوش میکنند. بعد چی میشود؟ تو هم این رو نقص میدونی. در گردنت که تناب رو بستن مثل سگ با کازنی میدروی. رانا تو از حد گذراندی. نوبت شپاتی خوری هم گذشته است. اکنون نوبت به توست. رانا جواب این را خواهی داد. پرداخت میکنی. آخان یاری تعجیلی کجا شد؟ سرکمیسر با فکرم زخمی ها رو به بیمارخانه برد. آخان باز یاری تعجیلی دیگر روان کنند. زود باش. اطاعت سرکمیسر. جورا جان کجا گم شدی باز؟ کجا شدی؟ پروا نکنید. محترم سردار، ما با خبری از پیش هستیم. تلویزیون میگوید که پلیس ها آتش کشیدند. اما این نادیده نگیرید که در این کار تروریستان نیز دست دارند. بله. محترم مدیر، آقای وزیر در علاقه است. محترم رئیس، آقای وزیر در علاقه است. من به شما باز زنگ میزنم. تشکر. لبای محترم وزیر، در جشنگاه یگان کمبودی نبود. همه رقص بازی میکردن. یک باره وضعیت تغییر یافت. چخیل نفهمیدیم. ناگهان من هم حاضر انتظار ثبت های نواربردارها هستم. فهمیدم سردارم. فهمو؟ این کار انگیزه های دیگر دارد. ما انتظار خبریم. انا دیدید همه انتظار آشکار شدن نقشه ها هستند. آقای مدیر، همه‌شان در این کار دست دارند.
مثل موادهای ترکنده. اگر کار را درست پیگیری کنیم آنها می هراسند و به مثل شغالان لاشخور مقابلی هم دیگر می خیزند و نهایت مردم نفسی آسوده می کشند. نجیب، حاضر نزدمان می بودی، حاضر نزدمان می بودی. کاش که زودتر شفا می یافت. چرا ایستادیم؟ در کجاییم؟ شما اینجا میفرایید. میفراییم؟ برای چی؟ زیرا قاعده بازی همین است. چی؟ جای خوبی سیر را پنهان کردن. فقط مزار است. خانم اتینا، حاضر از آدم ها خلاص شدم. نزدتان می آیم. دیروز هوا دیگر بود، امروز شمال دیگر طرف میوزد. این امکان را ما هم کمی استفاده بریم. جنگ داخلی سر می شود. در تلویزیون و روزنامه ها نه نقشه‌ماند و نه تبادلات. دنیا چنین بوده است. این را پیشوا میگویم. با دستگیری شما سردار. بالای دست است فرخ. این پیشوایی نه در من است و نه در شما. این حادثه را به نفر حواله میکنم که شما 40 سال فکر کنید هم چون این فتنه انگیخته نمیتوانید، اما او در 3-5 دقیقه نقشه میکشد. در او خون شیطانی است. خیل رسام این منظره عالی جناب اتن است.
بعد لحظه او رو با شما شناس میکنم. همه اتان شناس میشوید. او خیلی مدت است که با من کار میکند. چی خبر اپا؟ بچه ها شما خوبید؟ خیلی هم میشویم یگون دیگرگونی نیست. اپا به خونه رفته کمی استراحت کنید. ببینید در 2 روز رنگ رویتون هم نمانده است. نجیب رو مونده چه خیلی روم. بهترش تو کودکا رو گرفته رو. اوچا ما هم امروی شما میستیم. شما رو تنها نمیمونیم. ها اوچا ما خونه نمیرویم. با شما میمونیم. همشیره خانم التماس یک طرف استید. بیمار رو از دست میدهیم. چی؟ دادا اوچا با دادم چی شد؟ دادا میبینم. اوچا دادا میمورم. دکتر جون التماس یکم کاری دادا زود جراحی کردن لازم. برای این عمل وقت نیست. در همین جا میسنجیم. دلش از کار میایستد. با فکرم چیزی تاثیر دارد. دخترم زود تجهیزات رو بیار. حاضر. بابا خوب هستی؟ نجیب بقیه نجیب چی شده است؟ یوسف مرا خوب گوش کن. تو را اول به خدا بعد به اکای نجیبت امانت میدیم. چی طور حرمتی که مرا میکردی پس از سری من به اکای نجیبت میکنی. بابا چی ها میگویید؟ اکای نجیب به این هم بیهوش است. زنده ماندنش معلوم نیست. چرا چنین سخن ها میگویید؟ گپم را گوش کن. جای نماز را بیار. بابا جانی آدم رو به لب میرسونید. از کجا برآمد این سخن ها که میروید؟ بابا من چی حق دارم؟ در اصل شما حقتون رو بر من حلال کنید. نمازتون رو خونید، من کار دارم. آدم میمیرد. زودتر باش. 3 2 1 طرف مشکل شده ایستاده است. یک مرتبه دیگر قوهش را زیادتر کن. زودتر. باز یک بار دیگر سن. زود. 3 2 1 زودتر باشید. نشد. چرا این خیل شد؟ اپا اون کاری از دستشون می آمده رو میخونن. اوچا دادا میمورد.
کسی چیزی به ما نمیگوید. خدایا تو حیات میدهی و مرگ. این بنده گناهکار خیلی زندگی کرد و خیلی چیزها را دید. دیگر توان ندارم، چشمم نمی بیند. روی نیاز به تو می آرم که به جای نجیب مرا گیر. این کشور به او احتیاج دارد. او را به این ملت ارزانی دار. خدایا باز هم خودت دانایی. زود باشید، آدم میمیرد. تکلا کنید یک بار دیگر، زودتر باشید، زودتر. چی شد آقی؟ این نگید همش خوب میشه و نپا. خیلی دیر شد. بیمار از دست دارم. زمان وفات 10:43. خدا رحمتش کنه. بگو دکتر جان التماس کف زنید. چی شد؟ هرچی از دستمون آمد کردیم، اما نشد. مرگ امری الهی است، دیگر کاری نمیتوانیم. خدا رحمتش کند. چه گپ است؟ همه آمدند؟ بله، همه در درون است. شما رو انتظارند. اتنا هم آمد؟ بله آمد. نو انگشته بعد چند لحظه او را شناس میکند.
نفری رو با شما شناس میکنم که از دیدنش حیران میشوید. چیکار کنم؟ آخر من هم اسلوب خود را دارم. در روبروی شما ما را از فلاکت نجات دهنده اتید. سراخی مشخانه پیدا شد. اتینا تو بودی؟ به چشمانم باور نمیکنم. یعنی خیلی خوب بازیدم. این رو چون التفات قبول میکنم. اون حادثه که با تو در جنگل گذرانیدیم آقای فروخ بعد گپ میزنیم. Abuelo. چی شد رانو؟ دادا دادا اکای نجیب تمام رانو تو چی ها میگویی؟ نخود که دستور با کجا؟ یعقوب پدرین توی؟ اول کلان ها پس آن خورد ها. من تو را همین خیل تربیه کردم. ببخش پدر، تو
تو اینجا چیکار میکنی؟ مهلت ما تمام شد پسرم. خدا دعایم را قبول کرد. مرا که مثل بقیه مال بودم گرفت و تو بر این الماس را به ملت بخشید. یعقوب پدر چون این حرف مزن. از این پس شکر عمری آیندهت کن. حق را بگیر و ناحق را باطل کن. مثل دنیا پرستان زندگی مکن. در راه عاشقان خدا باش. از درستی دور مشو. خدا قوت دهد. در همه جا مدد کند. یوسف به تو امانت. حقت را حلال کن. و تو حلال بود. در اصل تو حقت را حلال کردی. در دل مرمان نمیماند. ما از این دنیا می رویم. حواله شما به خدا. در حق ما دعای خیر کنید. بر دعا کننده ها سلام بادا. اجل چون در رسید زبان از گفتار ماند. بر عیادت کنندگان بیماران سلام. به سوی دوست سفر دارم. سلام به نفرانی که در جنازه هم اشتراک می کنند. بابا یونس عاشق میگوید دو چشم سرم سیری ندارد. نادان چه داند حال ما. بر مردمی آگه سلام. از این پس همتان را به فرمان او میگذارم. راهبر عملیات نوتان ملیک است. چه خیلی که مرا حرمت میکنید او را همان خیل حرمت کنید. گپش را دون نکنید وگرنه جبران خواهید داد. صدای تیر. او اینجاست. او اینجاست. او اینجاست. او اینجاست. پلیس یگید.